من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. مونولوگ این هفته رو در حالی شروع می‌کنیم که باز هم داغ داریم. این بار داغدار هموطنانمون در حادثه معدن طبس. یادشون گرامی. آقا میخواستم یه توصیه‌ای بهتون بکنم. سعی کنید تو زندگی چشم و دل سیر باشید. دیدین این آدمایی رو که تا پاشون از کشور میذارن بیرون هی بد مملکت رو میگن ترافیکش زیاده، اینترنتش بده، هواش آلوده است، تضاد طبقاتی داره، محصولاش دزدن، پاچه خارن، بی سوادن، گشت ارشاد گیر میده، خانم‌ها توش محدودن، آزادی بیان نیست، تحریم، وضعیت اقتصادی خرابه، خودروهاش عرابه مرگن. دیدید دیگه؟ اینا واقعا همش ناشی از خود تحقیری و ندید بدید بودن ماست. وگرنه شما هر جای دنیا برید آسمون همین رنگ. اونجاها تازه بدتر هم هست. فقط کافیه تازه به دوران رسیده و بی جنبه نباشید. فقط یکم بمال باشید. این آقای دبیر. شما میدونید که پاریس شهر خیلی تمیزی نیست. بله. باورتون نمیشه قشنگ موش میومد اینجا مثلا ما جلوش مثلا نون مینداختیم. رو کفشت میومد رد میشد. خب دیگه تو ببین تو این مملکت چه بلایی سر مردم آوردید که حاضرن همه سرمایه و زندگیشون رو بفروشن، قید خانواده و فک و فامیل رو بزنن و برن جایی که تو خیابون موش از رو کفششون رد بشه، ولی تو و امثال تو از جلوی چشمشون رد نشن. شما نگاه به خودت نکن واسه موشای پاریس نون مینداختی. مردم جلو حالا توف هم نمیندازن. پاریسی که مثلا میگن خیلی ترتمیزه، خدا شاهد اگه تهران یه روز مثلا زبالش اونجوری باشه صبح پدر شهرداری مردم در میارن. نه خب آخه تهران در این مورد یه تفاوت اساسی با پاریس داره. اونجا تو پاریس شهرداری آشغالا رو از سطح شهر جمع میکنه، ولی شهرداری تهران خودش محل جمع شدن یه مشت آشغاله. یارو شهردار بود زد با هفتیر پدر زن خودش رو در آورد، بعد انتظار داریم مردم با دست خالی بتونن پدر اینا رو در بیارن. من اعتقاد دارم ورزشکار هر چی زودتر ازدواج کنه موفق تره. بله اصلا کشتیگیر خوب کشتیگیریه که قبل از اینکه بره رو تشک کشتی یه دور رفته باشه رو تشک تخت خواب، فیتیل پیچ و بارانداز و با حریف فرضی تمرین کرده باشه. البته این فقط در مورد ورزشکارای آقا صدق میکنه، وگرنه خانم‌های ورزشکار هر چی زودتر ازدواج کنن احتمال عدم موفقیتشون بیشتر میشه. مثل کاپیتان تیم فوتسال که شوهرش اجازه نداد بره جام ملت‌ها و گفت بشین خونه از تلویزیون رقابت‌ها رو دنبال کن. یه شعری میخوندیم بچه بودیم، یه توپ دارم قلقلیه سرخ و سفید و میزنم زمین هوا میره. خب الان این یعنی چی؟ یعنی ورزشکاران واسه اینکه بتونن برن هوا و به اون بالاها برسن بعد یکی رو بزنن زمین؟ اینجوری بود که الان حاج آقا تلمبه‌چی خودمون رکورددار طلای المپیک بود. خیلی با بچه‌ها واقعا با اینا من دارم زندگی میکنم. من با تک تک اینا گرم میکنم، با تک تک اینا میرم رو تشک، با تک تک اینا سرد میکنم. نکن تو رو خدا. رو تشک کشتی دیگه ان شاءالله. من جلو همه میگم من حمال کشتیم. سلامت باشید. خب پس آخه حمال چون خودت دوست داری. تو که اینقدر خاکی و مردمی و متواضعی چرا پیمان یوسفی بدبخت انتقاد ازت کرد می‌خواستی خشتکش رو جلوی دوربین جر بدی؟ خیلی از آدمایی که رسیدن به خدا حمال بودن. من حمالم لیاقت ندارم باشم. باشه بابا تو حمالی، خیلی هم حمالی، اصلا ختم حمالای دو عالمی. اینقدر تو سر خودت میزنی این دیگه اسمش حمالی کردن نیست، حمالی کردنه. واسه مردم نمیشه فیلم بازی کرد. فیلم 2 ساعته. عجب تو دیگه نزن این حرفا رو. شما به عنوان نویسنده، کارگردان، بازیگر و تهیه کننده آثار فاخری مانند رئیس فدراسیون با شلوار کتانی، مردی وسط جلسه نماز میخواند و دیشب گرین کارتتو دیدم علیرضا که نباید در مورد هنر هفتم اینقدر بد بگی. من همیشه بچه‌ها میگم شما سالم باشید. صبح حریف چیه دوشک رو پاره میکنی؟ حریف رو پاره کنن؟ مگه قراره با باجناقشون کشتی بگیرن؟ نمیدونم این چرا اینقدر نگاهش به ورزش شهوانی شده. این آخر یه روز به جای مکمل ویاگرا به خورد بچهای مردم میده میفرستتشون رو دوشکا. بهش بگید هر روز قبل از اینکه به تمرگ پشت میز مدیریتش یه دوش آب سرد بگیره لطفاً. وقتی به مومی رسیدید تو زندگی برای اینکه پاره نشید میرفتید سراغ کی؟ برای پاره نشدن سراغ هر کسی میخواید برید ولی سراغ علیرضا دبیر نرید فقط. البته مجری بیچاره خیلی زور زد سوالش رو احساسی و رمانتیک بپرسه، حتی زیر صدای پیانو هم براش گذاشتن، ولی در نهایت نتیجه یه چیزی تو مایه‌های همون خاویار و خاکبار و پرتاب بیضه شد.
یعنی با این سوتیاتون یه کاری کردید آدم روش نمیشه دیگه جلوی مامان باباش تلویزیون ملی مملکت رو روشن کنه. من یه سفره دلی هم باز بکنم، این دولتی که جدیداً مستقر شده خدا وکیلی ما رومون هم نمیشه بیایم بگیم توی این بزرگواری که میره تو کشورهای خارجی روابط دیپلماتیک برقرار بکنه رئیس جمهورمون هستش. تا اینجایی که رود نمیشه بگی این دکتر پزرتیان رئیس جمهورتونه رو ما هم باید موافق و همدردیم. مشکل ما با شما اینجاست که ما اون ابراهیم و حسن و محمود و پوزیده های قبلی رو هم رومون نمیشد بگیم رئیس جمهور کشورمونن، ولی شما یکی در میون براشون قش و ضعف میکردین. همین کاربرهای عرب زبان رئیس جمهور ما رو یه میزانی مسخره کردن سر اینکه گفته ما با آمریکا برادریم. آره دیگه، ببین نیم قرن چه چهره متحجر و عقب مونده و ترسناکی هم مملکت ما به دنیا نشون دادید که با هر کی به جز طالبان ادعای برادری کنید مسخره به نظر میرسه. ولی این اسرائیل است که دانشمندان، دیپلمات‌ها و مهمانانمان را در سرزمینمان ترور میکنه. ای بابا اینم که ریپ میزنه. نشد ما یکی رو بفرستیم اونجا رو متن نوشته بتونه بخونه. ما در کنار مردم کشورهای شما که در خیابانها علیه اقدامات اسرائیل تظاهرات میکنند ایستاده ایم و جنایات علیه بشریت را محکوم میکنیم. علیه؟ دکتر جون آخه علیه چیه؟ بعدش هم رفتی کنار مردم اونا جنایت علیه بشریت رو محکوم میکنی؟ مگه مردم خودمون خواهر دارن؟ خب بیا کنار مردم خودت علیه جنایت وایسا. برای گسترش جنگ نمیتواند افسانه شکست ناپذیره خود را بازسازی کند که هزاران انسان بیگناه را به خاک و خون کشیده است بی پاسخ نمیماند. بماند، نماند، نمیماند، افسانه، افزایش. من دلم واسه اون مترجم بدبخت میسوزه که پوستش کنده میشه تا حرفای این تموم شه. هر چه زودتر آتش بسی دائمی برقرار گردد و وحشیگری دیوانوار اسرائیل در لبنان لااقل دیگه یه لبنان رو کاغذ درست بخون. نصف پول مملکت رو 45 سال خرجشون کردین که تاش بهش بگی لبنان. به خدا با اون پول خط تولید ربات چایساز میزدید بهتر بود. فکر کنم رهنه خانممون آماده است، بریم به سراغشون. چه خواهد کرد بچه‌های این رهنه خانم ها؟ میدونم این رعنا خانم اثر یه سری دانش آموزه، میدونم با امکانات کم همینم درست کردن عالیه، آفرین. ولی خداییش کله مانکن و کندن گذاشتن رو چهارپایه، زیر 4 تا چرخ ماشین کنترلی گذاشتن، یه تبلت و 2 تا اسپیکر بلوتوثی هم بهش وصل کردن. به عنوان کاردستی قابل قبوله، ولی وجدانن ربات صداش نکنید. این دیگه نهایتا رعنا برقی یا خاله شارژی بشه بهش گفت. خب الان دوستمون شما رو داره دنبال. دقیقاً و دنبال شرکت. یعنی اصرار داری که چایه رو بخوری. خوبه حالا این دانش آموزان عزیز در طراحی رعنا خانم بیشتر از کوکب خانم الهام گرفتن. اگه خدای نکرده از دهقان فداکار الهام گرفته بودن اون موقع احتمالاً موقع دنبال کردن سوژه لباسش هم میکن و دیگه معلوم نبود به جای چای اصرار به خوردن چه چیزی بکنه. میتونی بهش بگی صحبت بکنه؟ آره؟ بله صدا فقط کمه. یه خورده نگران شد عقب نشینی. آها صدا رو حالت میوت. زکی ربات بیچاره گرخید رفت عقب. حقم داره خب، وسط یه مش پسر دم بلوغ روشنش کردی چنان بوی تستوسترونی زد زیر دماغش که اگر ترمیناتور هم بود از ترس در میرفت. سلام من میپرسن که میتونه چای هم بگیره. که چرا براتون سوال شده باشه که من چرا این لباسا رو پوشیدم. والا لباس تو خیلی کاری نداریم. حالا سوالی که الان واسه من پیش اومده اینه که چرا یارو میکروفون رو لای لنگت گرفته؟ صدات از کجا در میاد مگه؟ معلوم نیست چه باگی موقعی برنامه‌نویسی رخ داده که حنجره‌اش سر از پایین تنش در آورده. سال ربات رو به عنوان یک ربات برای تئاتر این رو ما اجرا کرده بودیم. دنبالش داره میکنه رباته. چرا اینجوری میکنه؟ چشه؟ ترسناک نیست کم؟ این دستش به ما برسه که به جای چای دادن میگیره ترتیبمون رو میده. هدف این بوده که از ابتدا این بوده که این ربات با پردازش تصویر حالات چهره شما رو تشخیص بده. مثلا شما الان توی مودی هستید که خسته شدید، یه چای بریزه واسه. واقعا؟ یعنی اگه مثلا حالات چهره یه برادر ارزشی دائم التحریک رو ببینه میدوه واسه صابون گلنار میاره؟ شروع میکنه میاد برای شما قهوه، به جز قهوه و چای دیگه چی میخوای دیگه؟ با اون قیافه انتظار داری یه پک شراب با ماساژ هپی اندینگ تدارک ببینه واسه؟ دستای کشیده‌ای دارن رهنه خانم ماشاءالله. آره تو طراحی. با دستاش چی کار داری؟ دستای خودت هست دیگه. این اسمش ربات انسان نماسا، ربات باجناق نما نیست که اینقدر گرم گرفتی باهاش.
از اون مدل میخوای باید بگی برات ربات از تایلند بیارن. Today I am doing drawing. You can ask me to draw anything you want. If you don't like my art, you probably just don't understand art. این غربی هم که همش ادا اطفال و ظاهرسازی هم. معلوم نیست چند میلیون دلار خرج این 4 تا تیکه آهن کردن که براشون نقاشی گربه بکشه. در حالی که بچهای خود ما با زیر 1 میلیون ربات ساختن، حرف میزنه، چایی میاره، دنبالت میکنه، ولش کنی ترتیبت هم میده. اون رعنای خارجی رو دیدین؟ این اصغرشونه. 2 قدم مثل آدمیزاد نمیتونه راه بره، در صورت که ما سالها پیش ربات ارزشی طراحی کردیم 24 ساعت روز است. به آب و غذا که لب نمیزنه هیچ، نماز و عبادتش هم ترک نمیشه. رباتی برای آموزش نماز. یک معلم مبتکر و خوش‌ذوق ورامینی رباتی ساخته که از اون به عنوان یک وسیله کمک آموزشی در مدرسه استفاده میکنه. ربات ساختید واسه این کار؟ یعنی واقعا امید دارید اون دانش آموزی که با هفته 6 ساعت سر و کله زدن با انواع معلم دینی و معلم عربی و معلم قرآن و معلم پرورشی و اردوی راهیان نور نماز خون نشده تحت تاثیر خم و راست شدن یه ربات مسجد بروشه؟ در یک مهمونی بودیم که یک دختر بچه داشت با یک عروسکی بازی میکرد که حالت رقص و آواز بود. بعد دیدم خیلی مشتاق و با یک حیرت خاصی به این عروسک نگاه میکنه. خب دانشمند ابله، اون دختر بچه جذب 4 تا پیچ و مهره و آهن متحرک که نشده، مشتاقانه و با حیرت داشته اون رقص و آوازی که از بدو تولد ازش محروم بوده رو نگاه میکرده. همین صحنه منو برد به فکر که گفتیم که آیا میشه ما هم یک وسیله رو بسازیم که جدای از این که جنبه مذهبی داشته باشه، یه جنبه جذابی هم داشته باشه. ولی متاسفانه در نهایت وسیله‌ای که ساختی تنها یه جنبه داره، اونم جنبه کمدیه. باز خدا رو شکر که تو جای نیوتن نبودی، وگرنه با دیدن صحنه افتادن سیب از درخت به جای جاذبه قلیون 2 سیب نعنا رو کشف می‌کردی. خیلی جالب بود برام که یه ربات نماز بخونه. پس منم از این به بعد تصمیم میگیرم نمازمو همیشه بخونم. آفرین. اصلا هم که این حرفا رو خودتون تو دهن این بچهای بیچاره نذاشتید. اگه بچهای ایرانی انقدر به ربات علاقه دارن که خب چرا هر هفته براشون فیلم پلیس آهنی رو پخش نمی‌کنید؟ شاید اینجوری عاشق نیروی انتظامی و گشت ارشاد شدن. این واکنشی که بچه‌ها داشتن توی بحث حتی نگاه کردن به این، اصلا چهره بچه‌ها شما نگاه کنین چهره بچه‌ها رو متوجه میشین که براشون حیرت انگیز بود. چیزی که ما داریم می‌بینیم تنها کسی که از این اختراع بی مصرف و ابلهانه ذوق کرده و بهت و حیرت تو نگاشه خودتی. اومدیم یک علم رباتیک رو در مذهب به کار بردیم با این شیوه خیلی زیبا و خیلی قشنگ. علم رباتیک البته که علم بسیار زیبا و قشنگیه. مشکل اینجاست که شما علم رباتیک رو به شیوه بسیار تخماتیک به کار گرفتید. جای این وسیله کمک آموزشی در مدارس خالی است. شاید بتوان در این قفسه ها وسایلی باشند که فرهنگ دینی و ملی خودمان را نشان دهند. بله. به خصوص توی مدارس کپری و کلاس‌های مناطق محروم که هنوز با بخاری نفتی خودشونو گرم میکنن، جای هیچی خالی نیست جز همین ربات نمازخون شما. سبحان ربی. چی کار کرد الان؟ این که بدآموزیش از جنبه تربیتیش خیلی بیشتره. بالا با این پوزیشنی که این به خودش گرفته بیشتر بهش میاد که ربات آموزش تولید مثل و فرزندآوری باشه، نه ربات حوزه طاعات و عبادات. تشکیل پرونده برای یک وزیر سابق و یک معاون رئیس جمهور سابق. این 2 متهمند به اهمال در اجرای قانون جوانی جمعیت. چه اهمالی کردن اون 2 تا در زمینه کمک به افزایش جمعیت؟ مردم نونخور اضافه نمیخوان. خب الان دیگه تنها راهتون اینه در کنار هیئت دولت یه هیئت دولت را بندازید، برید خودتون خونه به خونه مردم رو باردار کنید. دیگه کار نکرده و کاندوم جمع نشده و وام نداده و فیلم و سریال آهنگ نساخته واسه تشویق به بچه دار شدن مگه گذاشتید بمونه؟ کیا تو خونشون دارن برادر؟ معلم گفت و دستا رفت بالا، یهو چرخید سمت من معلم، خودش فهمید ناراحت نشستم، بهم گفت چی شده؟ گفتم اجازه برای این
که تک فرزند هستم. خب الان معلم چه کمکی میتونه به تک فرزند بودن تو بکنه؟ معلم کارش آموزشه. بحث آبجی و داداش مربوط به آمیزشه. باید بری با پدرت مطرحش کنی. چون در اون زمینه خیلی خوبیت نداره که آقا معلمتون بخواد وارد بشه. یهو نماهنگ فرهنگ ارزشی تبدیل میشه به سریال ترکی. نوشتم توی انشا خونه ما پر از اسباب بازی های سرده که با توپ و ماشینام جز من یه بارم هیچ کس بازی نکرده. عجب. یعنی مردم واسه این که یکی دیگه به غیر از بچه‌شون با اسباب بازی بچه‌شون بازی کنه باید یه بچه دیگه بزن؟ یکم شعرش یه جوری نیست، وزن و قافیه‌اش درسته، فقط یکم از نظر منطق و مفهوم ریده. پسر جان شب شده تا کی بیداری؟ مگه خواهر برادر دوست نداری؟ نخواب شب تو اتاق والدینت، نخون آهنگ نکن هی گریه زاری، به جاش مامان و بابایی رو باید شبای جمعه تنهاشون بذاری. اینم من باید بگم؟ معلم گفت اصلا کشور ما که برچمدار عزت تو جهانه، برای این که پرقدرت بمونه نیازش نسل بیدار و جوانه. معلم زر زده بازم عزیزم، اینا گندگوزی های عیانه، نمیرسه به هیچ جا کشوری که نظامش دشمن کل جهانه. خونه ها پر بچه باشن، خدا گفته خودش روزی رسونه. بله خدا خودش روزی رسونه، ولی خب چه جوری رسوندن روزی هم خیلی مهمه. روزی یه سری آقازاده با معامله نفت و کشتی و دلار تو کانادا و لندن و الی میرسه. روزی یه سری بچه هم با فروش فال و جوراب و مسواک توی چهارراه ولیعصر رو واگن مترو. تو دفتر من خبرای خوشی واسم رسونده، همین امروز بابا گفت با من که دیشب مادرم انشامو خونده. عجب بابا یه زرنگی داری یا؟ تا دید تو انشاد گفتی حوصلم سر رفته و دلم آبجی و داداش میخواد، اونم از خدا خواسته سریع کشید پایین و درخواست تو لبیک گفت. وگرنه 100 تا انشا می نوشتی میگفتی دلم دوچرخه یا پلی استیشن میخواد، محال بود تا 10 سال دیگه هم برات بخره. بله این رعد و برق یعنی بابات یه کاری کرده که علاوه بر فنرهای تخت صدای فنرهای آسمون هم در اومده. برو عشق کن که بابات نه فقط مامان تو که ابرای آسمون هم بارور کرده برات. صدای خنده نوزادی اومد، یعنی امیدمون داره ادامه. چقدر این تایتانیک هم تموم کردن آخرشو. میگه امیدمون داره ادامه، یعنی این تازه یه فرزند برآمده از درس انشا بود. واسه نماهنگای بعدی هنوز یاد داره که ان شاءالله معلمای ریاضی، فیزیک، عربی، انگلیسی، تاریخ و جغرافی هم وارد بشن. معلما هم تموم بشن بعدش تازه نوبت مدیر و ناظم و سرایدار مدرسه است. خودتون چرا فکر می‌کنید 31 سال دوام داشته این زندگی؟ به خاطر رو راست بودن. حالا اگر ما غلطی هم کردیم به واسطه خودشون که شم کارآگاهی دارن رو شده. استاد جان این اسمش رو راستی نیست، دائم راستیه. اونجور که شما خودت داری میگی آگاهی نسبت به اون کورگوهی نیاز نداره به شم کارآگاهی. با ضعیف‌ترین حس بویایی هم میشه حجم سالها رو راستیتون رو استشمام کرد. بوش از توی ویدیو تا همینجا که لندنه داره میاد. و ایشون تش به این نتیجه رسیده آقا ولش کن، هر جا بره برمیگرده لونش.
به اشتباه اکثر خانمای مظلوم ایرانی همینه دیگه. اگه همون بار اول که شوهرشون اقدام به پر زدن کرد در لونه رو میبستن و با تیرکمون میزدن تو ماش، واسه همیشه پرواز رو از خاطر میبرد. خانما به نظر من نباید در اینجور شرایط حساسیت نشون میدن. اجازه بدن که مرده بره، حالا آبروریزی نکنه، حالا هر کاری کرد. درسم میده. تو خودت الان 2 دقیقه جلو دوربین زیپ دهنتو باز کردی آبروریزی شد، بعد انتظار داری زیپ شلوارت واشه آبروریزی به بار نیاد؟ دیر اومدی نخوا زود بری استاد. مادر شوهرت هفته یه بار بهت زنگ میزنه، تولد برات کادو میاره، ولنتاین برات بوس میفرسته. من مادر شوهرمو دوست دارم که خیلی هنر نیست. به این میگن خانم جلسه یه پرو مکس 256 گیگ. یعنی دیگه پا رو از پی اچ دی شوهرداری فراتر گذاشته و مستر کلاس های مادر شوهرداری رو شروع کرده. اگه مادر شوهرت مریض بیمارستان احتیاج به پمپرز داره، میری پمپرزش رو عوض میکنی، در حقت بدی کرده بوسش میکنی، میگی مادره. تو اون موقع زن سازگاری هستی. خب پسر پوفیوز خودش کجاست؟ چرا جای اون زنش باید بیاد بیمارستان در کون مادر شوهرش رو تمیز کنه؟ اون موقع من بهت مدال انسانیت میدم. ما در ناملایمات خودمون رو نشون میدیم. خلبان خوب زمانی که هوا خوب نیست و ابریه هواپیما رو کنترل کنه خلبان خوبیه. وقتی جو هوا عالیه که خیلی خلبان نیست. خلبانی که تو هوای آروم پرواز میکنه خلبان نیست؟ پاشو وسط تابستون توی هوای صاف و آفتابی بشین تو کابین ببینم استارت میتونی بزنی هواپیما رو؟ بنده از طرف کاپیتان شهبازی با 30 سال سابقه پرواز عرض میکنم بهت که تو این هواپیماهای سکه‌ای شهربازی هم بشینی سقوط میکنی. تو به عنوان یه خانم غیری نهایتا صلاحیت داری در مورد پوشیدن لباس خواب خلبانی در شبای جمعه اظهار نظر کنی. ممنون از همکاریت. شادی خانم، حالت چطوره؟ خوبی؟ سینا جون تو چطوری؟ فدای تو، قربونت برم من. دیگه به هر حال دیگه تمام تلاشمون رو می‌کنیم که هر چی سوژه هست رو بچپونیم توی مونولوگ، ولی بازم جا نمیشه. خیلی سوتی داشت. اصلا وقت نمیشه که وقت نمیشه. این صحبت از اصل صحبتاش این بود که بعد از اینکه نمیدونم اسرائیل 25 سال آینده رو نخواهد دید و تیکه تیکه و مرگ رفته اونجا میگه برادرمونه. اصلا بیان بذارن کنار همه چی، ما با هم برادر زندگی کنیم. چی شد داشتین همه رو تهدید میکردین که حالا ما میگم جا نمیشه. سخنران اصلیش متاسفانه موند. ما سخنران اولیه‌اش رو رسیدیم بذاریم توی مونولوگ، ولی خب به نحوهای مختلف به هر حال سوژه ها رو جمع می‌کنی. تو توییتر هم که ماشاءالله توییتر که اصلا من تصمیم گرفتم یه کار جالب بکنم. توییتر خیلی فضای معنوی و عاشقانه‌ای داره. پر از ارازش است اونجا که دارن با همدیگه با جناق بازی میکنن تو کامنت ها. یه سریاشون هم کارشون هم خیلی بانمکه. اپلیکیشنی که مال آمریکاییاست که فوشش میدن، فیلتره، محدوده، هیچ کس دسترسی بهش نداره، پر ارزشیه. اونجا در حال تبلیغ کردن برای خودشونن. یکیشون هفته پیش اومده بود راجع به همین داستان پیجرها که پیش اومده بود، این گفته بود پیجرها رو ول کنین. اصلا آیفون هم به همین دلیل نذاشتن بیاد. چون مال آمریکاییاست. بمب. این توییتش بود. آره. خب من اینو تصمیم گرفتم هفته پیش استوری کنم و از مردم بخوام که اونا جوابشو بدن، چون دیگه من زبونم مو در آورده بود. گفتم شما زحمتشو بکشین، ولی واقعا بچه‌ها یه جوری از خجالت داستان در اومدن که ما اصلا نمیتونیم نشون بدیم کامنتا رو. یعنی در این حده. ولی خب یه 18 سال به بالا بود، هم زیاد بود. مرسی واقعا که شرکت کردیم. ولی ما خیلی بیشتر بود. حالا ما چند تاشو میخونیم اینجا با مزه‌هاشو. ولی توییت اصلی این بود که هر گوشی لوکس آمریکایی یعنی یک بمب جیبی. فهمیدین چرا ورودش رو ممنوع اعلام کردن؟ و این جوابای هموطنان عزیز هستش که اینجا میبینید و یکی از 10,000 کامنتی که دوستان فرستادن و شاری جان شما بخون. چشم. اولی شماها رو که با پیجر 50 سال پیش منفجر کردن. پولشو داشتم با عشق یکیشو بهت میدادم. وای من 20 سال دنبال ساقیای اینا میگردم.
پس تو الان با گوشی ساخت ایران این چرندیاتو می‌نویسی؟ مغز این ارزشی خودش بمبه. خود تون که آیفون دارین. پس چرا دست شما نکبت زاده هاست؟ کاش ورود شما هم به دنیا ممنوع میشد. کاش پول داشتم به همه ارزشی ها پیجر جایزه میدادم. تو جیب خودتون منفجر نمیشه، فقط تو جیب ملت خار داره؟ به قول اون پیرمرد مهربون یکیشون. با جناق چند وقت دیگه برات میخره به پاس تشکر از زحماتی که براش کشیدی. یکی میگه ببخشید زبون گوساله ها رو نمیفهمم. هر خودروی ایرانی هم یک بمب متحرک. خطر شما ارزشی های مال از بمبم بیشتره. حرفای بوغدار. خیلی بوغ داشت. کاش اون شب تو جیب بابات بود. پیجر. زینب سلیمانی پر. یکی دیگه هم داره زینب جان. پس چرا زینب منفجر نمیشه؟ به زینب جون بگو گوشیشو نزدیک قلبش نذاره پس. و آخریش خیلی بانمکه. کاش تو تنبون بابات میذاشتن که دیگه تو ساخته نمیشدی. تشویق کنیم بچه‌ها رو. هرچند که مثبت 18 زیاد بود و بچه‌ها سنگ تموم گذاشته بودن. دوستان عزیز، هموطنان همراه و بچه‌هایی که میخوان در کامنت گذاری بعدی شرکت کنن، یه خورده سعی کنید فوشاشو کم کنید، به مطالب اصلی بپردازید و بشه پخشش کرد، یعنی قابلیت پخش شدن داشته باشه. هرس خوردم بیچاره، حق داشت. این یکی خیلی پر هرس بود. پر هرس. من خودم هم می‌خواستم یه فوش بدم کوتاه، یعنی ولی دمتون گرم، خیلی خوب شرکت کردین. مرسی. دمتون گرم بچه‌ها. بچه‌ها رو تشویق کنید یک بار دیگه. بریم در ادامه برنامه. شادی خانم، مهمون امشب از رفقای قدیمی شماست. رفقای ما هم هست. جدی؟ از همکارای قدیمی شماست. درسته، فهمیدم کیه. همکار ما هم هست. درود ای سال نو، درود. اینجا ژاپن، من بهزاد مرور هستم. اینجا کالیفرنیا است. شما رو میبریم دیدن ایرانی‌های مهاجر در کشورهای مختلف دنیا. بهزاد بلور. نه همین الان خوب. نه بیا بشین. بیشتر حرف نداری. اینا چیه با خودت آوردی؟ اینا اشیاییه که تو بهش واردی. ببینم چیه. حالا بعدن یکی شلاق، خب یکیش هم عصای چوپونیه. دوستان رام کننده شیر آوردیم. رام کننده شیر. ما اشتباه معرفی کردیم. این عصای این مال چیز مراسمه. آره. مراسم چی؟ مال مرشده. این آدما رو آدم میکنه. که اینا تو حالت خلسه. اصلا شاید نباید می آوردم. فهمیدی اشتباه بودی مثلا. حتی استفاده هم شده. این مال مراسمیه که تو بندر لنگه چنگ دارن، چنگ ایرانی. که مثل چنگای سومر، چنگای خیلی گنده است میزنن، بعد ورد میخونن، بعد مثل درمانه دیگه. خب بعد بعضی که بله ولی حالت خلسه و خیلی باستانیه. بعد اساس الان دست تو چیکار میکنه؟ اینو خب لطف کردن منو مشرف کردن، گفتن اینو بگی دست شاد آدم شی. حتی دو بازم تو سرم. با همینه. ولی جنتون بیشتر گیر کرد. برای بیرون آوردن جنه، برای رام کردن این برش نه اون برش. این برش برای رام کردن جنه، این برش برای رام کردن کیه؟ فرو کردن. این برای رام کردن، فرو کردن. خب من نیست هرچی هست. خب اون چیه؟ اون یکی چیه؟ این شلاقم. حالا چرا این میگیری اینو همه؟ آره راست میگه، خطرناکه. بده دست من باشه. بگی دست من. هر وقت کسی چیز کرد نیزه پرت کن. من باید اینجوری رستم تو چش اسفندیار. شما اینو توضیح بده سریع‌تر. این ببین این من رفتم توی یه مراسمی توی آلمان. خب که در جستجوی ایران گم شده. خب که یه قسمتایی از یه فرهنگ ما داریم که بهش میگن کوسه برنشین، که مثل دیو و اینا خودشون دوست کنن کوسه است و بعد عروسه و یکی دیگه، که این رسم پیش از اصلا زرتشتی و دیدم تو اروپا هم دارنش. بعد تو آلمان داشتن و این شلاق آلمانی بود که من تو آیین مهر هم استفاده می شده
برای اینکه بدی رو یعنی به تو یاد چیز کنی، مقاومت بره بالا. بعد اینو جوری میزنن که صدای ترقه میداد. واسه من خریدم که یه روز اینو ما بزنید صدای ترقه میده. بزن ببینم صدای ترقه میده الان. نداریم تو چشم چیزم ناشیام. خب آماده هستی؟ اگه نتونستم تو بزنی ها. بزن ببین. اینو بچهای کوچیک فقط اون طرف بزن لطفا. همینجا تق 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 صدای ترقه تو خیابونای آلمان بزن ببینم حالا بعد تق تو می‌کنی. رئیس. یه بار دیگه. این که صدای تق نشد دوباره. بده ببینم. بازم. خب بده الان میزنی چشمتو در میاری. بده من. له نکنه منو. بده من ببینم. جسم خراب شد. این چه جوریه؟ بشین بچه. این استاد بزن. استاد بزن. جان من بدبخت اینجا نشستم به خدا. استاد بزن. بیا مسخرهش کنیم. سنگ رو یخ. مثل که اینا رو دادم بهت اصلا ادب نشدی از اینجا به اینجا حرکت میکنه، مواظب باش. این صدای اصلی بود. این صدای واقعا آفرین. خیلی امیدوارم که ادب شده باشه. شما برنده جایزه نیست. تو برنامه‌هات اینا رو نشون میدی، معرفی می‌کنی. تو دو گروه برنامه. تو الان بیشتر سفر می‌کنی و در مورد ایران باستان و اینا. حال شما خوبه؟ قربونت برم، من خیلی سپاسگزارم. داستان به این صورت که من از BBC اومدم بیرون. چرا؟ حالا داستانشو بهت میگم. بگو دیگه، همین الان اومدی که همین داستانا رو بگی. خب پس اومدم بیرون واسه شروع کردم سفرهای مختلف کردم، بعد پیدا کردن ایران، سنت ایران تو اروپا. که مثلا چند وقت اومدی بیرون که این همه تو؟ من 7-8 ماه اومدم بیرون ولی 2 روز قبل گفتم. نه 2 روز قبل، ماه اسفند گفتم ولی دروغ گفتم. من مهر اومدم بیرون، نمیخواستم کسی بدونه. نمیخواستی کسی چشت بزنه؟ پول میدی. آره. تو که به نظر من البته بزنیم به تخته واسش سن و سالتو نمیگیم، ولی سوابق کاریت این هیکل و این تیپ و قیافه واقعا کار درسته. درود شما. اتفاقا می‌خواستم بگم ما 10 سال پیش من اولین مصاحبه‌مو کردم. اون موقع من 49 سالم بود. حالا این آخرین مصاحبه حالا 59 سال، یعنی 10 سال گذشت. این کلاه هم هیچ وقت درست نیست. شما یه 2 متر بی پایین‌تر. بذار ببینم. یه دسته کلت بیادیم وسط. بذار ببینم پایین این پایین. ماشاءالله قد بلنده، اشکالش نه نمیخواد. آره میدونم میاد بالا. چسب زدن، چسب خوبی هم زدن. بیا. خوبه؟ آره بهتر. الان راحتی؟ عقده است دیگه. ولی تو بعدش هم دوباره یه مصاحبه دیگه با هم دیگه داشتیم، وسطش فکر می‌کنم 53-4 سالت بود اون موقع. بله الان عوض شد. من اون موقع الان نسبت موقع تو خیلی خوب موندی، من جوان‌تر شدم. مثلا بعد دکترامون عوض کنم. دکترا رو حتما باید من دیگه از این کمتر بشه میرم قنداق برام. آره دیگه واقعا سپارت دکتر بنجامین باتن شد. مرجان بود کردن. در ضمن بگی چرا اومدی بیرون؟ راحت باش. نه راحت. خوبی، عالی. تمام جسام اینوره، دوربین اونوره. دوربین این برو بدید آقا. این جستا رو با یک شات میگیریم خلاص میکنیم. لب میزنم. سینا تو سوال کن من لب. این تصویرو برید. نه اینو ببین. این گوشم درازه. نه مو خوبه. اون چیه الان؟ این یه زینت صورت از این بعد دارن میذارن. گفتم عادت کنی. این گلم خب مال کنسرت خانم گوش و ایوی بود تو دبی و خانم گوش هم امضاش کرده. امضا بکنه ولی خب حالا آره امضاش کردم. تو همیشه گل طبیعی میذاشتی و الان اولین باره که فکر می‌کنم گل غیر طبیعی گذاشتی. علتش که من از سفر اومدم دیشب وقت برم گل بخرم. به این دلیل بوده فقط. این یدکی مینه. چند وقت اینجایی بچه‌ها؟ 3 سال 6 ماه 2 روز. 2 روز. تازه نفس‌ترین. آره معروف تمام شده. موندی اینجا. رانندگی کردیم وارد اینجا. چطوری اومد؟ آره فکر اونجا درس می‌خونی چیکار می‌کنی؟ جدی؟ چی می‌خونی؟ پزشکی. پزشکی. شما چی می‌خونی؟ من پزشکی. شما چی؟ مهندسی. به چه گروهی عالی. من سال 1300 تقریبا 69 شروع کردم اونجا. اصحاب کهف. آره اصلا یکی از اون سگام. زوزم کشیدم چند بار. بعد با برنامه مهتاب موسیقی بود، بعد همینجور رفت جلو، برنامه جوانان بود، بعد برنامه روز هفتم شروع شد، شگفتی‌ها رو درست کردم، بعد آهنگای درخواستی مهتاب، بعد درخواستی خارجی، بعد توران تهیه کننده اون، بعد همینجور رفت دنیای اینترنت اومد، تارنمای جهانی اونجاش کار کردیم. بعد شاید اون موقع اومد اولین پخشای اینترنتی رو من یادم اولین پخشای اینترنتیتون رو از روی وبسایت. بله و اصلا هیچ کس خب نگاه نمی‌کرد. من نگاه می‌کردم. تو جدی میگی؟ من نگاه می‌کردم. و تو که حکمون نکردی اون روز، یکی از بچه‌ها. چرا دیگه خود من بوده. دومین نفره اون بوده. بعد اینا رفت تا تلویزیون شروع شد و غیره. تا الان که دیگه 33 سال میشه و زمانی که جدا شدم هرچی پول دستم بود خرج کردم که یه سری مستند هنوز بسازم که شامل مستندای
با دوربین اینا بود که رفتم تو اروپا 3-4 ماه که این ایران گم شده رو توش پیدا کنم که خیلی چیز جالب پیدا کردم تو بلغارستان، آلمان. کجا میخوای بذاری این کارها رو؟ من روی یوتیوب میخوای بذاری روی یوتیوب؟ یعنی تو لوله شما. بسیار خوش. تیوب رو داره معنی میکنه دوستان و عزیزان. نه من منظورم بله تیوب ما. خب ولی کانال یوتیوب الان راه افتاده. من سفرنامه ژاپن بود سری هم با اجازه خانم شادی در اصل دوره‌های خبرنگاری گذاشتم روش، نه برای لزوما خبرنگاری بلکه برای کسایی که اینقدر با موبایل خبر میذارن درست میکنن بدونن چه چیزی باید درست انجام بشه، چطور باید راستیابی بشه. جدی خب خوبه راضی؟ نه خیلی سخته آقا. نه میخوام برم یوتیوب چون یوتیوب خیلی کار سختیه. تو باید خیلی چون تو یوتیوب مثل یک لوله شبکه‌ای مثل یه لوله میمونه که هر کس اونجا لوله خودشو داره. آره فاضلاب من مال اونجا. آره دقیقاً. بعد میتونی تو محتوای خودت رو تولیدات خودت رو بذاری. همه مثل کانال تلویزیونی که داری عوض می‌کنی. آره فقط بعدش دیگه تو هم تجربه کردی آبونه نمیشن، به قولشون سابسکرایب نمیشن. خب آخه الان خود یوتیوب به دلیل اینکه نمیذاره. نه چرا ولی خب به دلیل اینکه تو میتونی با تولید محتوایی که جذابه برای مخاطب تبلیغ بگیری و اون درآمدو داشته باشی دیگه. خب ایرانی هایی که با فیلتر شکن و با وی پی ان و با هزار مکافات وارد اینترنت میشن دیگه اون سابسکرایب کردن یه خورده زیاده یادشون میره، براشون مهم نیست. و خیلی دوران سختیه. خوبه که بچه‌ها فیلم بردارا نه بچه‌ها لزوما و تدوینگرایی هستن که از دوره قدیم من خیلی لطف میکنن، خیلی کارا با من خیلی ارزون یا حتی رایگان انجام میدن که این کارا راه بیفته و بنابراین صفحه خوبی خواهد بود اونجا. امیدوارم بگیره، اگه نگیره نمیتونیم برنامه دیگه بسازیم. نه مطمئنم که میگیره و مخاطب. یه کار دیگه هم دارم میکنم با عزت که خیلی کار سختی خودت هم میدونم، اصلا نمیدونم چرا دارم این کارو میکنم، توش هم گیر کردم. با اون گویندگی روی صحنه است یا صحنه گردانیه که گفتن که چاره‌ای نیست تو این دوران. ولی یه دفعه دیدم تو که کارت اصلا همین این بوده، چجوری الان مشکل داری با این قضیه؟ آخه دهن آدم خوش میشه، نمیدونم چش میخاره. من خارشکای عجیب میگیرم. بخارون خودت بین دو کتف من وسط این یه دونه از این چوبای مخصوص بگی، از این چوب از همین عصا بده من عصا رو بهت یاد بدم. اون یکی رو بده که در میاد پر سیمیم این پشت. آره با شلاقه هم میتونی اینجوری بزنی به پشت اون سر ترقه رو که داد میدونی که مشکلت حل شده. یه سر بریم به اتاق فرمان. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم. آموزش گویندگی. همچنان در خدمت بهزاد بلور عزیز هستیم. بهزاد جان این چیه الان؟ این آزمایش این خونه. این ربط داره آزمایش خونه. اینم لابد خونه مثلا آریاییه. خونه تاکستان‌های ایرانه. آها این شرابی از ایران یکی شراب داده و علتی که آوردم اینجا شون لطف که میذاری رو میز که اون چیز از اون پشت در بیاد که بذاری رو میز که بگم چی هست. اینه که چیزی که الان کلی چیز می‌ذین زیر کدومش رو بذارم رو میز. قرمز رو بده بیا. قرمز رو بدم. قرمز رو بده بیا. بله بفرمایید. اینو می‌فرمایید؟ بله. این چیه الان؟ این شما اینا رو من چون میشه این بازش کنی؟ اینم باز کنم؟ آها این چه خوشگله. یه خرگوش مانند در میاد. خب شعبده بازی. من دارم سعی می‌کنم تو این ایام خب شروع کنم. آره مار یک چشم رو تماشا این پارچه یش رو تماشا کنید. اینم این داستانش اینه که این یک جام شراب هخامنشی ماد هستش واقعا. خب که مثل خورشید میمونه. خب و وقتی که توش میریزین شراب رو حالا میرسیم دلیلش. نمیدونم من به هر اینجا مالیدم رو زمین دو سه بار. اوکی اینم ریخت. آره اینو وقتی اینجوری میکنیم و بعد حرکتش میدیم موج میزنه و این روشی بود که هخامنشیان شراب میریشیدن. میبینید اینو توی تصویر رو نشون بده یه خورده کشترش کن دوربین بگیر. از این کشتر میریزه ولی نه دیگه این شراب هخامنشی الکی که نیست که. هوا هم بیشتر میگیره. آره خوشمزه هوا میگیره قشنگ. بعد جای انگشت داره این زیر میتونه یعنی علاوه طراحی صنعتی فوق العاده است و اینم با چکش زدن مثل گل خورشید درست کردن. ببین شما بسیار زیبا. خب حالا اون شراب رو بخوریم ببینیم چه جوریه ها. آره تو میتونی بخوری چون خود پس بیافتی. چرا تو نمیخوری؟ این توف وحدت توش. ببینم اون پشت الان هنوز نترشیده. چه جالب. خب میخوای شاریتان تو بخور چون من نمیخورم. من ترجیح میدم اون چیزایی که مثل دکون سمساری حالا علتش چیه؟ علتش در این حرکت و اینم ببین این همون حلقه ایه که توی فروهر می‌بینیم دست چیز این همونه اصلا مال همون دوره است. از یه 2.5 تا 3000 دستتو بگیر همونجوری آره این دقیقاً مال پیمان بستنه. پیمان ببند.
مال ازدواج اینا همه ازدواج بله اگه ناپیراسو یعنی الان من تو زن و شوهر نه تعهد دادیم که حداقل طلاق حتمی بودید طلاق حتمی شد. خب الان من با توجه به اینکه این وسط صورت گرفت شما اون زمانی که با هم برنامه اجرا می‌کردید خب یادتون هست یه قسمت رو اجرا کنید واسه ما همین الان؟ آخه ربطش به این موضوع هیچی اصلا ربطی نداره بود. نه من برای مخاطب اون جالب‌تره. من اینجا هستم با شادی بالاخره نفهمیدم اسد یا الهی هستی؟ الهی شادی الهی باز همیشه من اشتباه میکنم. تشویقشون کنید. حالا ربط اینه و این انگشتر هم شما ببینید بهتون میگم در یه جمله تموم میشه. این انگشتره؟ این خیلی جالبه. این 2 نفر دستمو گرفتن میبینی؟ اینم مال ایران باستانه. دوربین میتونه اینو بگیره؟ اگه بتونه که استودیو خیلی خوبیه، اگه نگیره خیلی استودیو بدیه. کامera 4 بیا. خب من میگم دستم برم جلو. این دیگه جلوتر از این چرا میتونه؟ میشه حالا در حالی که داری. بیا اوکی. اینم 2 نفرن دستم میار گرفتن. این انگشت واسه من با اینا میخوام مراسم ازدواج ایرانی دوباره باب کنم. یعنی کسی قرار جدی یعنی خودت میخوای کار نه قراره آدما رو گول بزنم بگم با هم ازدواج کن خیلی به نفعتونه. خب ما آخرش نفهمیدیم دلیل اومدن این چیه؟ اینم بر آوردن که ببینی این تکشاخ یا یونیکورنه که مال ایران باستانی ما داشتیم با بال. این از چیزای آنتیک از کلکسیون گرفتم ولی خیلی این چیزایی راجع به این مدت پیدا کردم تو بیکاری گفتن شما ببینید حال کنید. خیلی باحال بوده. خب حالا به دلیل اصلی رو اینا گذاشته به حراج از بیسی که اومده بیرون الان اینا همه داره فروخته میشه. این مال هخامنشیان هست قیمتش سکمه فوشه نداشتی که آخه می‌خواستم بگم 3 میلیون دلار اومدم بگم 3 میلیون دلار هست این قیمتش. بابا $1 از کسی نمیخره. مگه نگفتی قدیمیه؟ خیلی آره حالا ما گفتید چه باور کردی. خالی بسی نه قدیمیه. قدیمیه واقعا قدیمیه. آره. خب بچه‌ها اینا رو واقعا بذارید اون پشت دیگه هم بشنوید. خودش چون اصلا به دردش نمیخوره اینا. آره به درد تو میخوره. حتی مال ازدواج حواست باشه. مشکل نداره من کار ازدواج انجام میدم من کار خیر انجام میدم. تو تعریف کن حالا. آره حالا علت مثلا این آگهی بود حالا چرا من از بی بی سی اومدم من در شرابو ببرم که نپره. همینجا گرفت. اینه که ببین همیشه ما فکر می‌کنیم که قدرمون رو نمیدونن یا حقمون رو نمیدن. تو هر کاری که هستی درست نمیگم. خب من تو چقدر این بحثا رو داشتیم بعد از برنامه قبل از برنامه. از اون برم شبکه‌ها نمیخوام آب راکت بمونه بگنده. یه قانون ایرانی هم داریم که میگه تر و خشک باید با هم بسوزه. این مثلث شد علت رفتنمون. فهمیدم. دست چرا نمیزنن اینا؟ دست بزنید بابا. خیلی واضح بود. نه مثل این واضح نبود. ترجمهش میشه اینکه ما معتقدیم حقمون رو ندادن قدرمون رو نمیدونن همیشه اینو به یک نفر دیگه نسبت بدیم و در خودمون نبینیم هیچ چیزی رو. من همیشه خودم دیده بودم. همیشه در خودت ولی نه دیگه تو این 10 سال آخر و بعد 10 سال آخر از کسای دیگه میدید. آره کسای اینا بعد برن این هرنش زیادی گرفته بوده ولی خب این همیشه تو پس ذهن ما هست چون همیشه میخوام کار خیلی بیشتر کنیم فکر می‌کنم بیشتر توانش داریم. از اون برم فکر می‌کنم 33 سال زیادی بهتره بری واسه همین خیلی معادله ها به هم ریخت و خیلی سربسته بگم باعث شد که من نخواسته اونجا برم از شبکه‌ای که بودم و همین دیگه. حالا پیشنهادهای دیگه داری جاهای الان شبکه تلویزیونی جالب پیشنهادهای دیگه رو بهت بگم وقتی از شبکه‌ها خیلی می‌خندی. همین شبکه ام بی سی من پیشنهاد دادم شما لطف کردی سفارش کردی گفتن نه اصلا نمیخوام اصلا اصلا کی اصلا تو رو داره اون یکی هم که اصلا گفتن به زنگ میزنیم فقط ببین زنگ نزن تا ما به زنگ بزنیم بعد به خدا این دیگه من افتادم به بقال سرکوچه آقا بقالی معتبری خب اینا رو بفروشم اونم به تو میگم واسه همین هیچ کس زاغچه‌ای را سر یک مزرعه جدی نگرفت و این اتفاق افتاد تو این 3-4 ماه بسیار سنگین و سختی داشتم 6 ماه در است ولی خب سعی کردم با هرچی پول گرفتم به خاطر باز خرید ممیز اجباریم از دید خودم اونا رو همه رو خرج کردم ویدیو ضبط کردم که توی یوتیوب بذارم و سابسکرایب کنن دیگه آره بعد شما آبونه کنید تو رو خدا بهزاد.بلور اشکال نداره بگم نه عزیزم بگو البته من خودم یک بار که یوتیوبم رو انداخته بودم 6 سال پیش بهزاد نگفت یوتیوب منو کات کردن کات کردن یعنی اونجایی که من گفتم یوتیوب منو دنبال بکنید اینا درو بردن گذاشتن کنار من نگفتم که ولی اشکال نداره تو بگو عزیزم بگو من مثل نیستم بگو چقدر به این بعد ببین پادفره همو دیدم یعنی مجازات یعنی چیه کارما پادفره هم دیده شده خب بگو الان اونو بعد من میخوام الان اون به خاطر قوانین شبکه به خاطر قوانین شبکه بود من که از خودم بگم
شما از خودت من بگم مثلا نقطه بلو یه خواهش میکنم آبونه بشین بپیوندیم و اینا واقعا حالتون رو میگیرن. بچه‌ها کانال یوتیوب بهزاد مطمئنم کارهای خیلی باحالی داره، مطمئنم که خارجشو بخاریم تو اینجا هر جا تو میخوای بخاری. این جایی که میتونم نشون بدم به دوربین، بقیه‌اش میخوام برم اون پشت. ما خودمون بعداً سانسور میکنیم. کمکم میخوام. کانال یوتیوب بهزاد رو مطمئنم کارها و تولیداتی رو که اونجا گذاشته ارزش چند بار دیدن رو داره. حتما کانال بهزاد رو یه سر بهش بزنید. برای من کلی هدیه آورده. آره که با خودم میخواد ببره. اینا آوردم مخصوصا چون زیورالات صورتو این مال گوشه. آره اینو برات بذارم. خیلی باحال. این کار دختر فرانسویه، من رفتم دیدمش. این از جلو به دماغ نمیاد. دقیقاً چرا همینه ها. تو ماشاءالله مو داری. بذار ببینم. خوب کاشتم برات. خیلی باحاله. یکیش اینه. چقدر خیلی خوشم. خب این خوبه؟ آره. اوکی. خب یکی دیگه اینه که مثلا اگه بخوای جای خیلی جدی بری این مثل عینک میذاری رو دماغ. آره این یه خورده دماغ تو با من فرق میکنه. باحاله. بیا جلو ببینم. این قهرمانیه، نیروهای خارق العاده داره. خیلی قشنگه. بعد نمیدونه چیه هنوز، بعدا کشفش میکنه که خیلی دیره. چون بعد از این کشور بره هوایی زندگی کنه وقت نداره. اینم باز دوباره مال دماغ و چیزه. آره اینم مال یه جدی. بذار ببینم. مال اونجاست که غم نباشه. همونجاست بذار. ایشون رو دماغش غم نداره. بریم. آره اینم خود منم نشون خودم بدین حداقل. آره بعد میتونی ترکیبی هم داره. ببین این هست که خجالت نمیکشیه، این واقعا که اینم دیگه بسه. بعد میتونی دیگه بسه و واقعا که با هم قاطی کنی. بذار ببینم. دیگه بسه با واقعا که میشه این. جالبه جون تو. خیلی جالبه. خیلی جالبه. یکی از من عکس بگیره لطفاً، من اینا رو داشته باشم واسه شادی مهمتر از تو بود، حواسم نبود دیگه. تو ذات درونیت رو نشون دادی. همون دیگه ببین. آره اینا خیلی قشنگ شده ولی بهت نمیدم. میدونم تولدت هم نزدیکه. معرفت حال کرد. همین به نظر من به عنوان کار تولد اینو به اون بده. منم تولدمو که فکر می‌کنم 4-5 ماه دیگه است. اصولا 25 مهر همون موقع قبول می‌کنم ازت. الان دست در نکنه بهزاد. اون شلاقه رو مثلا به اسمش کردم. اون شلاقه رو تقی بزنه. بهزاد خیلی حال کردیم. همچنین خیلی سپاس از شما لطف کردید. بعد از 10 سال خیلی حال کردیم، کیف کردیم. قربونت تو، سپاس از شما. و یه بار برنامه دوباره اجرا کنیم شب برای یوتیوب. حتما. چرا که نه؟ میتونیم با هم مصاحبه بکنیم بذاریم روی یوتیوب. دقیقاً. این شراب هم با هم میزنیم و حال میکنیم. حالا گفتم شراب تو باور نکن. واقعا شراب نیست. شراب ایران تاکستان. سپاس. همراه ما باشید. دمت گرم. قربون شما. سپاس. خیلی ممنونم. بهزاد که توانایی اجرای از خنده موسیقی و اجرای زنده رو نداره. بهش رو بدی اونم انجام آره خب خدا رو شکر که ندادیم و اجرای امشب ولی امشب اجرای باحال داریم. کیوسک. به به منتظریم. آی بارون پاییزی که از آسمون میریزی، دریاش میاری رو برگای زرد میریزی، 100 تا افسانه داری، 1000 تا قصه داری، به من بگو اونو ندیدی. ابر کلی سیاه پر از اندوه پر از آه میپوشونی صورت غمگین و گریون ما، میگذری از دشت و رود ستیق کوه کبود، به من بگو اونو ندیدی. آی موج دریای دور بلند و پاک و مغرور، مرواریدای دلت جنس ستاره و نور، از دامنت چشمه ها تا آغوش صخره ها، به من بگو اونو ندیدی. اون که ترانه و ساز تو زنگ خنده هاش بود، یه دنیا از رمز و راز تو عمق اون نگاش بود، شوق بلند پرواز همیشه زیر پاش بود، به من بگو اونو ندیدی. که ترانه و ساز تو زنگ خنده هاش بود، یه دنیا از رمز و راز تو عمق اون نگاش بود، شوق بلند پرواز همیشه زیر پاش بود، به من بگو ندیدی. آی نسیم بهاری ترنم بیداری، از تو کوها میگذری
بوی شکوفه داری، هم دم دشت و صحرا، هم راز رود دریا. به من بگو اونو ندیدی. از آسمون آروم آروم میشینی رو پنجره رو نادون رخت شهر میشه سفید به رنگ پاک امید. به من بگو اونو ندیدی. ستاره های شبگر تو این زمستون سر راه نشون میدیم به کولی های دور گرد این خوشه های پروین ای ماهی های زرین. به من بگین اونو ندیدی. اون که ترانه و ساز تو زنگ خندهاش بود یه دنیا از رمز و راز تو عمق اون نگاش بود شوق بلند پرواز همیشه زیر پاش بود. به من بگو اونو ندیدی. اون که ترانه و ساز تو زنگ خندهاش بود یه دنیا از رمز و راز تو عمق اون نگاش بود شوق بلند پرواز همیشه زیر پاش بود. به من بگین اونو ندیدین. بسیار زیبا بود. دمتون گرم بچه‌ها. عالی بود. امیدوارم برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر دوست دارید برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید یوتیوب MBC به همراه تمام شبکه‌های اجتماعیش اینستاگرام، تلگرام، فیسبوک، دیگه چی بود، توییتر و هر چیز دیگه‌ای که شما خودتون میتونید پیدا بکنید شبکه‌های اجتماعی برنامه رو به صورت تیکه تیکه پست میکنن. پیج یوتیوب بنده، کانال یوتیوب بنده هم هست در خدمتتون. اونجا هم ویدیوهای جداگونه‌ای رو میذاریم. پست مربوط به برنامه امشب رو میتونید زیرش کامنت بذارید، ولی اون پستی که قراره که توی برنامه هفته بعد خونده بشه رو ما دوشنبه توی استوری براتون میذاریم. این دوتا با هم فرق دارن. این یکی فقط در رابطه با برنامه امشب میتونید نظر بدید. دم همگی گرم و شبتون بخیر.